خب استان یزد هستیم، شهر تاریخی اغدا. یه عمارت اینجاست به اسم عمارت مهربانو که برمیگرده به یکی از دختران یزدگرد سوم. این بهونه ای شد که با دوستان صحبت کنیم، ببینیم این خانم کی بوده و تاریخ این عمارت به کجا برمیگرده. گفته شده که مهربانو یکی از دختران یزدگرد سوم بوده که زمانی که عرب حمله میکنن به ایران، خب این دختران همه فرار میکنن به یک سمتی. بقیه دختران هم حالا بودن نیکبانو، پارسبانو و مهربانو و شهربانو، که مهربانو به همراه پارسبانو به این سمت حرکت میکنن و در روستای ارجنان از هم ودا میکنن و پارسبانو به سمت دره زرجون میره و مهربانو میاد به این سمت و جایی هم که حالا بعدها دفن میشه و از بین میره. گفته شده که اینجاست، یک 4 دیواری که حالا بعدها اجازه ندادن زرتشتیان اینجا مقبره بسازن و حالا اینجا رو آبادش کنن و متروکه رها شد. یعنی که خواستم درست آره، چند باری دنبالش اومده بودن تو گذشته که اینجا رو احیا کنن، حالا یه پناهگاهی درست کنن براش و وضعیتش رو از نابسامانی در بیارن که خب این اجازه رو بهش نمیدن. حالا یه بازدیدی بکنیم اینجا رو. اینجا تو گذشته خیلی خراب بود، خیلی آشغال و اینجور چیزا ریخته بود که حالا به همت بچه‌هایی که عمارت مهربانو ساختن اینجا هم پاکسازی شد، به این صورت در اومد و گفته شده که تقریبا قبل مقبره اینجا هاست توی این ضلعه، چون شواهدی هم که بود شمع‌هایی که روشن می‌کردن تعددش توی این قسمت بود. زرتشتیایی که میومدن اینجا تعددش اینجا بود. خب بچه‌ها میان این محرابه رو درست میکنن براش که حالا یه پاسداشتی هم بشه از ایشون و این کار انجام بشه اینجا. بسیار. ما عمارتی که الان در بک‌گراند می‌بینیم عمارتی که هست که به همین آره، این عمارت هم زمانی که خانواده آقای جلالی اینجا رو داشتن احیا میکردن که به عنوان یک اقامتگاه درست کنن، در ابتدا قرار بود که اسم مادر بزرگ خودشون رو روی این عمارت بذارن، حاجی بیبی. و آره قرار بود اسم ایشون روش باشه، ولی خب وقتی دیدن که مهربانو اینجا حالا گمنامه و یک دختر، یعنی یک بانوی ایرانی هستش که حالا اینجا یه خورده رها شده و از بین داره میره، میان به پاس قدردانی از این دختر اسمش رو میذارن روی عمارت و عمارت میشه عمارت مهربانو و یکی از بزرگترین اتاقاش رو به اسم مادر بزرگش میذاره حاجی بانو. آره، دوتایی رو زنده میکنه اینجا در کنار خودش که این شکل در میاد. تو گذشته که اغدا رو خواجه نصیرالدین اومد و حصار گذاشت براش و احیا کرد این حصار رو، بافت قدیم و تاریخی که میشه اون سمت، یعنی ما الان بیرون از حصار میشیم توی این منطقه و میشیم بیرون اغدا و این قسمت بافت باغ رو داریم ما کلا، یعنی باغات اینجا هستن، باغای انار و اون 10 هکتاری که انار کش میشه توی این منطقه اینجا هستش که این امارت هم امارت باغ محسوب میشه، یعنی امارت باغی محسوب میشه. آره، مثل یک کوشکالت، یه ساختمانی که توی یک باغ قرار گرفته. حالا اینجا عمده پوششی که اینجا دارن اناره. انار اصلی ترین چیز این منطقه است و خب توی گذشته جزو محصولات صادراتی اینجا هم بوده و فراوانی زیاد بوده. قبل از اینکه حالا توی سطح کش بره بالا، ما انار اغدا رو داشتیم به عنوان معروف و مرغوبیت. و اینکه حالا این باغ‌هایی که حالا اینجا هستش باغ‌های انار، بسته به اون خانواده‌هایی که حالا متمول بودن، یه خورده وضع مالیشون خوب بوده، میان یک سری عمارت‌هایی رو یا بناهایی رو میسازن توی باغشون که اونجا سکنا داشته باشن. یه توجهی هم بکنین این عمارت‌هایی که حالا توی باغ هستن کمتر پیش میاد که بادگیر داشته باشن، اما به جاش طاق‌های بلندی رو دارن. این طاق‌ها نقش بادگیر رو داره. باد شمالگان که از سمت شمال به جنوب میوزه به این بر،
ابتدا میاد توی باغ، خنک سازیش انجام میشه و سپس توی این خونه ها میره. این خونه ها آره، و اصلا بادگیرهایی که توی اغدا کلا میبینیم به سمت شمالگانن و این کمربند باغی که ما داریم که این سمت اغدا کار شده، این بادگیر ابتدا بادی که داره میوزه میاد توی باغ خنک میشه و بعد میاد تو بادگیراشون. یعنی یک کار قشنگی، ایده قشنگی بوده که حالا توی اون زمان با فکر و تفکری که داشته انجام داده، چون میتونستن کمربند باغ رو این سمت اغدا بزنن، یعنی پشت اغدا بزنن، چون حاصل خیزی خاک این ور بیش از این وره در واقع، اما یعنی حرکت رو انجام میدن که بتونن از اون باد مناسب تر استفاده کنن. و این سازهایی که گفتم بادگیر نداره، به جاش تاق بلندی داره که بتونه این کار رو انجام بده و بگیره باد رو. بعد اون باغیا استفاده دائم شده یا نه فصلی برای باغ و محصول کشاورزی؟ بیشتر فصلی بوده، اما از یه دوره دیگه اومدن تو ساکن شدن و اینجا موندگار بودن و بعدها که دوباره خونه سازی ها تغییر پیدا کرد رفتن به اون سمت، اینا هم از کار افتاد و بقیه هم رفتن به اون سمت. اینا از بین رفت، کم کم آسیب دید خونه ها و از بین رفت و حالا اومدن به این سمت که بازسازی و احیا کنن. الان تقریبا یه جمعیتی برگشتن دارن احیا کنن. عمارتی مثلا فصلی استفاده میشد معمولا بود خانواده‌ای بود. میگم خانواده‌ای اصلا که آره وضع مالی خیلی خوبی دارن که میان این سازه‌ها رو میسازن اینجا و به خاطر همینم که اینایی که این سمت هستن یه خورده باشکوه‌ترن. خونه هایی که ساختن اینجا باشکوه‌تره و مشخصه که آدم هایی که اینو ساختن آدم هایی بودن که حالا وضعیت مالی مناسبی داشتن، مثل خانها بودن، بزرگزاده ها بودن، تاجرین بودن بعضم. اما دو تا خونه هم که اینجا داریم امارت باقی هستش مال تاجرینه که اینجا بودن و یعنی اومدن اینجا، چون تو مسیر ابریشم هستیم ما، اومدن اینجا و اغدا رو انتخاب کردن برای خونه سازی. تاجرین معتقدن که هر منزلی، یعنی هر جایی، هر نقطه‌ای باید یک منزلی داشته باشن و به خاطر همین توی بافت قدیم اقدام که شما برین یک سری خونه هایی میبینین که شاخصش فرق میکنه، اصلا مدل معماریش مثلا میبینین جنوبیه. این در صورتی که کسی که اومد اینجا و اینو ساخت یک بازرگان جنوبی بود یا یک بازرگانی بود از جای دیگه. حالا بازرگان‌های یزدی هم بعضا اومدن اینجا. بادگیرهای عمودی که ما داریم توی شهر که حالا 3 تام هستش، اون 3 تا خونه مال بازرگان‌های یزدیه که اومدن سبک بادگیر خودشون حتی اینجا اجرا کردن رو خونه‌هاشون، در صورتی که بادگیر یزدی توی منطقه اغدا کارآمد نیست و اون کارآمدی خاص خودش رو نداره، چون سطح وزش باد اینجا پایینه. بخاطر همین ما بادگیرهای اردکانی رو داریم، بادگیرهای عریض پایین‌تر. آره و اون چون سطح باد شمالگان ما پایین‌تره. یزد به خاطر محصور شدنش با کوه و اینکه سطح وزش باد بالاتر از حد، میله‌ای میدن به بادگیر و اونو میبرن بالاتر که بتونه اونو بگیره و از شر طوفان‌ها میخورده، حالا کارآمدیش فرق میکنه توی طوفان‌ها. توی این منطقه ما بافت قدیم رو هم داریم، یعنی سازه‌های قدیم رو هم داریم و اون زمان که حالا توی باغ‌ها کار میکردن اکثراً خونه‌ها این سمت هم بوده، یعنی محوریت خونه‌ها توی این منطقه میچرخیده. یه سری آدم‌هایی بودن که حالا توی باغ‌ها بودن بیشتر وقتشون، یعنی توی گذشته حالا من از قدیمی‌هایی که میپرسیدم میگفتن که شاید 5-6 ساعت از وقتشون رو توی خونه‌هاشون میگذروندن و تمام وقت رو توی باغ‌ها بودن مردم، حتی نهار رو اونجا می‌خوردن و بیشتر رسیدگی به باغ می‌کردن و تلاش می‌کردن برای آبادانی اون حالا گیاه، اون بعض اون درختی که داشتن خودشون و اصل زندگیشون و رزقشون رو اونا میگشته. اما خب یه سری این بافت‌ها خراب شدن. این سابات دریچه ورودی به سمت باغه و از اینجا شما دیگه کل اینجا رو بافت باغ دارین و اینجا میشه یک گذرگاهی به سمت باغ و یک گذرگاهی به سمت مثل یه تونلی میمونه که شما رو از این بافت قدیم میگیره پرتتون کنه به سمت باغ‌های انار که اونجا حالا کشت و کار انجام. یه خوردم اینجا خراب شده وضعیتش، حالا اون نابسامانیایی که اتفاق افتاده، سیل، فرسایشی که اتفاق افتاده، متاسفانه ساختار بافت اینجا ضعیف شده و از بین رفته. این دیوارها ریخته، یه خورده همین سابات.
بله الان ببین این همین مهربانو رو که احیا کردن یک حرکت مثبتی بود که الان خیلی ها رو ما داریم میبینیم که دارن میان و شروع کردن به کار، شروع کردن به بازسازی، شروع کردن به تقویت. مثلا همین خونه که خریداری شده، اتفاقا یکی از گردشگرانی که اومدن توی اقدا خوششون اومد از این خونه. این هم تقریبا مدل یک عمارتی رو داره و اینو خریداری کردن و الان در حال بازسازی این خونه است. آره. دقیقاً. چون دیده شد زمانی که اون ساخته شد، دیده شد که چه پتانسیلی داره اینجا. زمانی که حالا خونه‌هایی که تو باف بود احیا شد، به اون قشنگی خودش رسید که خوشبختانه خونه‌ها وقتی احیا میشن همشون با هم متمایزن. هر خونه‌ای که ساخته میشه با اینکه شاید فکر کنی پلنشون یکسانه، اما تو بازسازی و اون تزیینات کلاً عوض میشن و خیلی خاص میشن. مهربانو یه ساختمان خشتیه و تمام از خشت ساخته شده، ولی این خشت ها رو بر حسب معماری ایرانی ساختن و اون فن و حرفه‌ای که حالا توی معماری ایرانی ما می‌بینیم بیشتر اینجا کار شده توی خشت‌هاش و نحوه حتی خشت‌گذاری و اینکه اون سبک و سیاق سازه‌های خشتی ایرانی توش حفظ شده و تمامی اتاق‌هایی که حالا داره تقریباً تو مایه‌های گذشته است، حالا با سقف‌های ضربی و اون طاق‌خونه‌ای که حالا توی یزد بیشتر با پسش و مد نظره، اقدام گذشته سقف‌ها ضربی بوده بیشتر. و اینکه اتاق حالا توی دیزاینشون، توی اون ویژگی هایی که داره، سعی شد که تزییناتی هم که داخلش هست یه تزیینات ساده و شکیلی باشه که دلچسب باشه برای. اما خب از نظر مثلا امکاناتی که حالا داخلش هست، امکانات رفاهی که داخلش هست، سعی شد که به روزترین امکانات باشه تا بتونه اون مهمانی که اینجا شب رو میخوابه لذت کامل رو ببره از اون خوابی که داره اینجا. مثلا من فکر کنم شما یا دوستان دیگه که حالا تخصصتون می‌کنن، یعنی اول مهم اینه که اون اصالت، اول اصالت بله در بیاد، حالا بعد بحث اقتصادی دقیقاً هتل و حالا توی اکثر حالا اون سازه هایی که توی اقدا بازسازی شده تمامی تلاش بر این بوده که اصالت خونه حفظ بشه و توی اون اصالت، اول اصالت و بعدش حالا میشه، چون اون اصالت هست که مخاطب رو جذب خودش میکنه. زمانی که در باز میشه و اون بوی قدیم بهش میخوره، اون چشمش با اون تزیینات قدیمی خونه مامان بزرگ آشنا میشه، اینه که جلبش میکنه، اونه که میارتش. پس ما هم سعی میکنیم که همین کار رو انجام بدیم تو اولین قدم و حالا بعدش با اون امکانات رفاهی که در اختیارش میذاریم اونو اقامتی که داره لذت بخشتر بشه براش. حالا بریم داخل رو ببینیم و اتاقا رو هم ببینیم که این عمارت مهربانو که حالا سعی شد که میگم معماریش معماری گذشته و معماری اصیل خودش باشه، که ما هم تلاش کردیم و خدا رو شکر که اتفاقی که افتاد این بود که معماری که اینجا رو برای ما ساخت معماری بود که پدر و برادرش معمارهای کاخ سعدآباد تهران بودن و این هنر رو داشت که اومد تک به تک اینجا. یه خورده حالا زمان میذاشت، صرف کرد، یعنی طول کشید پروژه، چون خیلی آهسته و با دقت کار میکرد که اصالت رو حفظ کنه توش. این سازه خیلی برای ما مهم شد و مهم هست، چون میگم توی معماریش، توی اون سازوکاری که داشت اعتقاد هم وجود داره و اینکه باعث میشه که ما برامون خاص‌تر بشه. این طاق رو که زدن
یه گوشه هایی رو ما به عنوان شاهد جا گذاشتیم که خشت زیر رو ببینن و اینکه حداقل خودمون بدونیم که این سازه تمام خشتیه و جزو سازه های خاصه. و یه قسمتی از این تاقچه ها رو جا گذاشتیم که حالا سبک قدیمش رو هم ببینن که قدیم چجوری بوده اینا، اون سیاهیایی که داشته، همون اتفاقات. یه سری هم وسیله های قدیم اینجا رو مثل همون کلندون ها، کوزه ها و هر چیزی که اینجا میبینی اکسسوری ها تماما متعلق به خود این بنا بوده و اینجا بوده و ما گذاشتیم بعدها این بالا. و خیلی از چیزی هم که بگم جالبه، خیلی از اون اکسسوری های داخل اتاق مثل گلیم ها، مثلا گلدون ها یا کوزه هایی که داخل اتاق هستش، اینا رو هم عقدایی هایی که حالا اینجا بودن و اومدن اینجا رو دیدن و خوششون اومده و جلب شدن، اینو به عنوان هدیه به ما دادن و ما اومدیم هدیهشون رو توی اتاق ها کار کردیم که یادگاری از اونا توی اتاق ها باشه و چشم حالا اون مخاطبی که داخل اتاق هست رو نوازش بده. تاق‌ها بلند گرفته شده که گفتم نقش بادی رو انجام بده و حالا همونجور که گفتم اصالت ایرانی اینجا برام مهم بود، یعنی معماریش باید معماری حالا قدیم یا چیزی که قبلا داشت باشه. حتی ما تو جزئیات توجه کردیم، اینجا تنور بود تو گذشته، ما مجدد اومدیم همونو گذاشتیم همونجا و حالا یه سری چیزا بهش اضافه کردیم که برای سهولت اون مهمانی که میاد اینجا، مثل باربیکیو و مرغ کنتاکی و اینجور چیزایی که حالا اینجا هستش و یه دور همنشین آتیش این وسط که بتونن پای همنشینی داشته باشن و با هم گفتمان کنن. ما تجربه چیدن انار، برداشت انار و حالا دون کردنش، آبگیریش و رب درست کردنش رو، این تجربه هم حتی میدیم به مخاطبمون که اینجا از اناری هم که اینجا در میاد استفاده کنه و اون تجربات رو داشته باشه. حتی در انتها ربی که خودش میپزه رو ما تو شیشه میکنیم و بهشون میدیم که ببرن با خودشون. باغ اناره، آره، فقط 2 تا نخل خرما داخلشه. یه حالا اینم توی گذشته پدر آقای جلالی که حالا اینجا بودن این نخلا رو اینجا میکنن. 2 تا درخت خاص هم ما اینجا داریم. یکی درخت گلابیه که خیلی ها تعجب میکنن، آره، که همین که چرا گلابی. ولی خب خاک اغدا جوری هستش که اکثر درختان یا گیاهان اینجا میرسن به اون درجه. مثلا ما گیلاس رو داریم، بادوم رو داریم، اکثر شکوفه‌هایی که الان اینجا هست شکوفه بادومه، درخت بادوم و درخت گردو. این ارتفاع این تاق‌ها مجدد معیشت زندگی خانواده‌ها رو تو گذشته مشخص می‌کرده. مثل بادگیرها هر چقدر عریض‌تر بودن، معیشت خانوادگی اون فردها رو نشون میدادن و هر چقدر کوچکتر، یعنی اینکه اون خانواده از رنج یا درجه پایینتری برخورداره توی اون جامعه. و اینها یه سازوکارهایی بودن که حالا تو گذشته. و تاق و تویزه، فرم تاق و تویزه است برای اینکه استحکام بندیش حفظ بشه. این قسمت یه سری جاها شاهد ما جا گذاشتیم. حالا گفتم این اکسسوری ها، این کوزه‌ای که داریم می‌بینی، اینا تمام متعلق به این خونه بود و ما تو بازسازی که اینجا داشتن انجام میدادن اینا پیدا شد و گذاشتیمش توی تاقچه ها که باشن و ببینم. یعنی چیزی از بیرون خریداری نشده. و من اگه بپرسم قدمت این خونه تقریبا میشه 350 سال. 350 سال. پس ما داشته‌هایی که این خونه داشته رو میتونیم به همون 350 سال تقریبا یا حالا میتونیم مثلا معاصرترش کنیم، آره، ولی خب قدیمیه، چیز جدیدی نیست. حالا این کلندون ها، کلیددانای چوبی قدیمی که اینجا هستش، اینا تقریبا مال درای باغ قدیمیه. خود این کلندون یه مکانیزم خیلی پیچیده‌ای داره که بعدا من میتونم براتون حتی توضیح بدم که چجوری، یعنی قفل اینو در واقع حرکت میداد. آره، اون کلید الی که داره، حالا کلیدشون بره میره داخل این شیار، مکانیزم خیلی خاصه. اینجا چند تا حفره ما داریم، بله میبینی؟ بله. اینجا رو ساچمه های چوبی درست میکردن، مثل اینی که الان داخل اینجا هستش، داخل اینا بوده. این هم که وقتی اینجا میرفته
کلید ال که وارد این میشه با این جور میشده، ببینید یه سری زائده و انحنا داره، اینو میده جلو و باعث میشد که اون ساچمه های چوبی بیفته توی این پشتم بسته است البته، بیفته پشت این و این دیگه بر نگرده. به این میگن تجه، به این چوبش میگن تجه. این بر نمیگرده، یعنی در تو حالت قفل باقی میمونه، در اینجاست و باز نمیشه دیگه. و حالا مجموعه قفل و کلید امروزیه، قفل و کلید امروزی. کلید دوباره میره داخل، اینو مچ میشه اینجا، اون ساچمه های چوبی رو قشنگ با جای خودش تطبیق میده، میره داخل، با این درگیر میشه، اینو برمیگردونی شما، در باز میشه. این کلندون خودش دنیای قدیمیه. چوب درخت توت، چوب درخت توت. آره، مرغوب ترین چوب این منطقه است. بسیار. آره. بله. که اینجاست و این دیوارهایی که اینجا داریم میبینی اینا مال همون دوره است، هیچ تغییری ندادیم که الان بتونم ببین. اینجاهایی که مثلا سیاه شده و هنوز خشت قدیمی که اینجا مونده، این خشت خام هم هست. و این کارها، یه سری کارها هم توی اتاق هامون ما گذاشتیم، شاهدهایی که تو اتاق هسته اشتباه اونا آره جذابتره که ما اون اصالت رو حفظ کردیم. حتی اینجا آشپزخونه است. آره، نه آشپزخونه حالا به سبک بله. خاص خودش. این تمام خشته و این قسمت رو با باز گذاشتیم که حتی ببینن که توی گذشته چجوری بوده اینجا. یعنی این قوس خشت بوده، همش با خشت زده شده این قوس. همون زمان بله بله بله. فقط تنها کاری که ما اینجا انجام دادیم اینه که دست کاهگلی مالیدیم روی این. بله. که اون خاک و اینجور چیزا دیگه نریزه روی تخت و رو صورتشون به مرور زمان. این سفتش کردیم، وگرنه اون خشتا رو شما میبینید، خشتا این مدلی گذاشته شده پشت هم دیگه و اومدن جلو. و اینکه بتونن توی این دهنه این سقف رو بزنن با خشت، واقعا کاری بوده که و این قوس هیچ پایه‌ای هم نداره دیگه. همه فشارش روی این دوتا چیزشه، تو وسط نه پایه‌ای نداره. بسیار. سقف‌های ضربی رو اگر درست اجرا کنین شما، همون وقتی که زده میشه، حالا معمارای قدیم برای اینکه کار خودشون رو نشون بدن، سقف ضرب رو که میزدن میرفتن روی گنبدش میدویدن. آره، که کار خودشون نشون بده. سقف ضرب رو اگر مهارت داشته باشی و درست اجرا کنی، تمامی فشار میاد رو پایه ها. ولی اگر انحنا داشته باشه تو کارت درست انجام نداده باشی، همون پرش باعث مرگت میشه، میافتی پایین، میشکنه و میریزه پایین کل این دیوار. که ما یه دونه داشتیم، آره، یه نفری رو داشتیم توی عقدا که سقف ضربی رو زدی آخرای، یعنی کارش بود دیگه، دل نداده بود به زدن سقفش و وقتی که رفت بالا افتاد پایین و همون باعث شد که دیگه نتونستن کارم انجام. ولی خب توی گذشته مرسوم بوده که وقتی سقف ضرب رو میزنن رو سقفش میدویدن که کار خودشون رو نشون بدن به دیگران. اون خشتی که اون بالا هستش، در واقع ما زمانی که حالا داشتیم اون مقبره مهربانو رو تمیز میکردیم و اون نخاله ها و خاک و اینجور چیزاشو بیرون میبردیم، این خشت رو دیدیم اونجا و خب حد زدیم که شاید ممکنه این روی مقبره مهربانو بوده باشه. برای همین اون خشت رو برای اینکه آسیب نبینه و حالا دزدیده نشه و اتفاق براش نیفته، انتقالش دادیم اینجا و به معمارمون گفتیم که یک حالت چشم رو در بیاره و اون سنگ نمادی گذاشتیم در وسطش به عنوان قرنیه که ما اینجوری بگیم که مهربانو چشم و چراغ این عمارته و چشم بینایی هستش که ما رو داره نظاره میکنه و حواسش هم به ما هستش. اینطوری اصلا زندگی کرد یادش رو دقیقاً. و این داستان رو ما برای
تعریف میکنیم برای مهمانانمون که اهمیت وجود مهربانو و چیزش رو تو این خونه ببینن. خدمت با سازه آره مهربانو تقریبا آره 350 سالن تقریبا هویتشون مال اون. اینجا بخوام بریم اتاق بالا و از این راه رو میریم، چیزی هم که هست اسم اتاق‌ها به اسم دختران یزدگرده. اتاق شهربانو، مهربانو، نیکبانو، پارسبانو. چقدر در سیگاری دقیقاً این حالت شیشه رنگی ها آره. پرده شیشه رنگی از این طبقه بالا میریم. اینجا سعی شد که پله های خورده کار بشه روش، پهن‌تر گرفته شه که بتونن آره بیان بالا. پله ها از حالت شمشیری خودش در اومد. شمشیری پله های تیزی بودن که ساخته میشدن برای اینکه فضا کمتر اشغال بشه توی محیط. و اینجا هم اون اتاق حاجی بانو که گفتم اسم مادر بزرگشون رو گذاشتن رو بزرگترین اتاق که این اتاقه. و اینجا اتاق مهربانو رو داریم. مهربانو همون اسم مقبرهشون روی این اتاق گذاشتیم. اتاقیه که از بالا شما میتونین بهترین منظره رو داشته باشین از اینجا. و این تاق و تویزه هایی که اینجا هستش، حالا این اتاق به خصوص کل سقف ریخته بود پایین و هیچ راه دسترسی اصلا به این بالا وجود نداشت. حالا اون قسمت پله ها تخریب شده بود و حالا یک مصیبت خاصی دیگه با نورده می اومدن بالا، سقف احیا شد، پله ها بازسازی شد و این یعنی این اتاق به این شکل الانش در اومد و بیشتر میگم تاق و تویزه های قدیمی اصلاح شد. این معماری هشتگی مال خودش بوده کاملا نه هیچ چیزی اضافه نشد. هر چیزی که بوده خودش بوده. خیلی جاها فقط تخریبش حدوداً 80% 90% بوده که ما اومدیم دوباره سبک قدیمش بازسازی کردیم و رو کار گذاشتیم. اینجا یه ویژگی که داره اینه که یک تراسی داره. حالا تو گذشته هم این تراسش بوده. ویو به سمت باغ‌های انار رو داره که حالا توی قدیم پدر این خانواده بیشتر اینجا میشستند و اینجا اون خانوم‌ها رو کنترل میکردن که انارچینی میکردن. توی قدیم انارچینی خانوم‌ها انجام میدادن و معتقد بودن چون پوست دست زن لطیفه آسیب کمتری به دونه انار میاد وقتی که میخوام برداشت کنن. این برداشت میشد و حالا یک جای اینجا یه چالی میکندن و اونجا دفنش میکردن و برگ انار رو یا اون علف هایی که تو باغ هست بهش میگن علف پیباقی، اونا رو خشک میشد میریختن روی اون و سردخونه انارشون بود که حالا ما داریم اینا میبینیم یه گوشه ما داریم. اون انارا میموند برای حالا توی یلدا استفاده میشد، یه گوشهش دوباره میموند میومد توی عید. ما تنها جایی هستیم که توی اسفند، توی فروردین و توی اردیبهشت انار رو داریم. اون سردخونه هم که گفتم میشه اینجا. حالا یه گوشه ای از چیزشو برداشتن، یه قسمت دیگه مونده. بیاین این علف پیباقی اینو بزنیم کنار. این زیر انار چینده شده. چه تازه پوستش هم تازگیش هنوز حفظ شده چون این مدل علف باعث میشه که رطوبتش رو از دست نده و بمونه. اون علف ها رطوبتش نمیگیره درسته؟ رطوبتش حفظ میکنه. آره حفظ میکنه، یعنی نمیذاره پوست زیاد خشک بشه و بهش داره آب میده. حالا این انار هر چقدر که بمونه اینجا باعث میشه که دونه بره به سمت سیاه‌تر شدن. این زیر داره سرما میخوره، یه مقدار آب از پوست میگیره، رنگ تغییر میکنه از همون قرمز بودن میره به سمت سیاه‌تر شدن. من اصلا فکر کنم این علف‌ها تارکودشون نسیم اون هوا رو دقیقاً به یک اندازه مشخص آره به اندازه خاصی به اینا میده، نمیذاره زیاد چیز بشه. علف پیباقی اینا علفایی که تو همین باغا در میاد.
و این باید کاملا دفن بشه این زیر، یعنی هیچ راه چیزی نداشته باشه که آسیب